به نام خدا و با سلام خدمت شما دوستان عزیز. به نظر شما رفاه اجتماعی چیست؟ چرا دولت‌های دنیا منابع و انرژی‌های ملی کشورشان را از قبیل نفت و گاز و آب و برق و صادرات غیر نفتی را به فروش می‌رسانند و سالیانه میلیون‌ها دلار از مردم کشورشان مالیات و عوارض می‌گیرند بابت خدمات اجتماعی؟ آیا همه این بگیر و ببندها و کسب درآمدهای میلیون دلاری جزء سرمایه ملی و جزء بیت المال نیست و نباید این سرمایه ملی در کشور برای توسعه و آبادانی و رفاه اجتماعی هزینه گردد و در زیرساختهای شهری و روستایی و بخشی هم در سبد غذایی و در سر سفره مردم و بهداشت و درمان مردم تاثیرگذار باشد که مردم آن را احساس کنند، یا اینکه این سرمایه ملی در کشورهای همسایه هزینه گردد و برای آبادانی و زیرساختهای شهری کشور همسایه که اگر اینطور باشد این خود حق الناس است و دولت به مردم کشورش مدیون است که مردم کشورش را در تنگنای قرار دهد و حق آنها را در جای دیگر هزینه کند. آیا شما رفاه اجتماعی را در کشور عزیزمان ایران احساس می کنید؟ آیا در بخش‌های مختلف از قبیل بهداشت و درمان و آموزش دانش آموزان، فرهنگی، هنری، ورزشی، مسکن ملی، سبد حمایتی و غیره میشه این رفاه اجتماعی را لمس کرد؟ چرا در بخش‌های بهداشت و درمان کسی که مریض می شود اون درد مریضی نیست که فرد را از پای در می آورد و راهی دیار باقی می کند، بلکه هزینه‌های هنگفت درمان است که فرد با دیدنش راهی اهل قبور می گردد؟ چرا در بخش سبد حمایتی دولت ضعیف عمل می کند و سفره مردم کوچک شده است به نوعی که خرید میوه، مرغ، ماهی، گوشت، تخم مرغ، لبنیات، حبوبات و سایر اقلام مصرفی از سفره مردم پر کشیده و حذف شده و تهیه این اقلام برای مردم شده یک آرزو؟ چرا در بخش مسکن ملی دولت ضعیف عمل می کند؟ حالا خودمان را مقایسه کنیم با کشورهای همسایه خلیج فارس، نه کشورهای اروپایی مثل امارات متحده عربی، قطر، دبی و دیگر کشورها که در 20 سال اخیر پیشرفت چشمگیری داشتند و یکی از بهترین کشورهای دنیا محسوب می‌گردند. ولی ما در عوض چی داریم؟ کشورهای عربی خلیج فارس چی دارند و چه کار می‌کنند که اینقدر پیشرفت کردند؟ فرق کشور ما با آنها در چیست؟ چی دارند که ما نداریم؟ چطور به این پیشرفت رسیدند؟ آیا یک دلیلش نمیتونه این باشه که ما داریم راه را اشتباه میرویم؟ و یک دلیل دیگر این که مدیران و مسئولان مملکتی که تخصصی ندارند در رأس امور هستند. چرا مدیریت‌های مهم کشور و مسئولیت‌های کلیدی را به مدیران کارآمد و متخصص نمیدهید؟ چرا از جامعه شناسان و اقتصاددان‌های با تجربه و برجسته استفاده نمی‌گردد؟ مگر کشور ما افراد متخصص ندارد؟ چرا 40 سال است که در جا می‌زنیم و نمی‌توانیم جلوی تورم، کمبود، اختلاس را بگیریم؟ چرا هر دولتی میاد وعده سرخرمن میده و حواله میده به دولت بعدی، یک سناریوی همیشه تکراری که فقر، بیکاری، فساد، اختلاس، دزدی، فحشا، تورم، بی‌عدالتی، بیکاری سر جای خودش هست؟ این سرمایه ملی کجا هزینه می شود؟ چرا یارانها مقدارش افزایش پیدا نکرده و سر جای خودش خشکش زده با اینکه تورم 100 برابر شده؟ چرا ما روز به روز فقیرتر می شویم؟ چرا ما عقب مانده ایم؟ با این حال وضعیت کشور میشه رفاه اجتماعی را در جامعه دید؟ آیا مردم در رفاه هستند؟ خودتون قضاوت کنید. خدا نگهدار.